سلام، به یه ویدیوی دیگه از جعبه دانستانی ها خوش اومدین. همراه ما باشین تا با همدیگه نقش زنان توی کشورهای متفاوت رو بررسی کنیم. حتی با مدرن شدن جهان، برخی کشورها هنوز در حال مبارزه هستند. از نظر اقتصادی، نقش زنان توی این کشورها به زایمان و مراقبت از خونه کاهش یافته و به ندرت فرصت‌های دیگه‌ای بهشون داده میشه. زنان جوان توسط خانواده‌هاشون به مبلغ کمی فروخته میشن. اونا هیچ چاره‌ای جز انتظار برای مردان خارجی که میتونن قیمت عروسی اونها رو پرداخت کنن و زندگی بهتری به اونها بدن ندارن. در یکی از این کشورها حتی میتونین عروسی رو به قیمت کمتر از $40 بخرین. فراموش نکنین که ما رو لایک کنین و توی کانالمون عضو بشین. بریم سراغ شماره 10، بلغارستان. در بلغارستان یک بازار عروسی وجود داره که توی اون دختران جوان و نوجوان به شوهران بالقوه فروخته میشن. این بازار به ویژه در شهر آستارا زاگورا و در اولین شنبه روز عید مسیحی ارتدوکس برگزار میشه. توی این مراسم جامعه KES برای جشن با رقص، موسیقی، غذا و عروسهای جوان گرد هم میان. زنان جوان با آرایش سنگین، لباسهای زیبا و جواهرات قدیمی ارائه میشن و مادران اونها هم بهشون افتخار میکنن که به سن ازدواج رسیدن و اونا رو همراهی میکنن. قیمت عروسها بسته به زیبایی و ویژگی‌های اونها متفاوته. به عنوان مثال، دخترانی با چشمان رنگی قیمت بالاتری دارن و باکرگی هم نیز یک عامل کلیدی در مذاکراته. زنان باکره معمولاً گرانتر هستند. به طور متوسط هزینه یک عروس بلغاری بین $7,500 تا $11,300 هست و عروسان گرونتر هم میتونن بیشتر از $20,000 هزینه داشته باشن. به طور سنتی خانواده‌ها فقط به دختراشون اجازه میدن که با مردان درون جامعه خودشون ازدواج کنن. اما با دسترسی به تلفن‌ها و اینترنت این روند شروع به تغییر کرده. زنان بلغاری ممکنه در ابتدا کمی سختگیر به نظر برسن، اما وقتی مردی با اونها بهتر آشنا میشه متوجه میشه که این زنان شریک‌های قابل اعتمادی هستن. اونها به خوبی از بدن و پوست خودشون مراقبت میکنن و حتی توی لباس‌های غیر رسمی هم جذاب به نظر میرسن. نظرتون در رابطه با بلغارستان چیه؟ توی نظرات حتما بهمون بگید. شماره 9، چین. توی چین زنان با مشکلات جدی مواجه هستند. سیاست تک فرزندی منجر به تولد تعداد زیادی پسر شد و والدین به دنبال فرزندان مذکر بودند که در آینده از اونا حمایت کنند. این موضوع باعث احساس بی‌ارزشی توی دخترها و زنها شد. هرچند این سیاست توی سالهای اخیر اصلاح شده، اما آسیب‌ها قبلاً وارد شده بود. تعداد بیشتر مردان و کمتر زنان همچنین باعث افزایش درخواست والدین برای مبالغ زیاد به عنوان مهریه شده. به طور متوسط قیمت عروس در چین حدود $25,000 و توی برخی استان‌ها هم میتونه به $50,000 برسه. مفهوم شانگنو یا باقی مانده به مشکل زنان مجرد افزوده، به طوری که خانم‌های بالای 27 سال به عنوان بسیار پیر در نظر گرفته میشن و این موضوع منجر به محدودیت در خواستگاران برای اونها میشه. زنان چینی که تحصیلات عالی یا شغل‌های خودشون رو به خانواده ترجیح میدن، اغلب تنها میمونن و از جامعه خودشون طرد میشن. به همین دلیل اونها به پلتفرم‌های دوستیابی روی میارن تا امیدی برای یافتن شوهر از خارج داشته باشن. توی سالهای 2021 549 خانم در شانگهای با مردان خارجی ازدواج کردند و اکثر این ازدواج‌ها هم موفق بوده. زنان چینی بسیار وفادار و متعهد به شریک‌های خودشون هستند که این موضوع توی نرخ طلاق تنها 0.2% منعکس میشه. اونها مهربونن و برای حفظ خانواده‌شون تلاش میکنن.
زنان چینی به عنوان مراقبان عالی تربیت میشن و این موضوع اونها رو به شریک‌های ایدئال برای مردانی که به دنبال همسران سنتی هستن تبدیل میکنه. آیا شما فکر میکنین که زنان چینی زیبا هستن؟ حتما توی نظرات بهمون بگید. شماره 8 مالزی. مالزی کشوری جزیره‌ای در جنوب شرق آسیا خانه برخی از زیباترین زنان جهانه. مردانی که به دنبال روابط پایدار و ازدواج هستن میتونن به عروس‌های مالزیایی فکر کنن. این زنان نه تنها زیبا و وفادارن بلکه خجالتی و ملایم نیز هستند. اونها ترکیبی از زیبایی و شخصیت‌های شاداب دارن و به خوبی از خودشون مراقبت میکنن. عروس‌های مالزیایی معمولاً قد متوسط یا کوتاه دارن و موهای تیره و صاف، چشمان قهوه‌ای و پوستی آفتاب خورده دارند. خدمات عروس‌های آنلاین راه حل‌های پرداختی برای اعضای خودش ارائه میده و خرید همسران آنلاین رو برای مردان آسان‌تر کرده. این پلتفرم‌ها شبیه به برنامه‌های دوستیابی مانند تیندر هستند و اشتراک‌های پریمیوم در اونها حدود $500 هزینه داره. سفر به مالزی برای ملاقات با همسر میتونه تا $2000 هزینه داشته باشه. زنان مالزیایی به دنبال شوهران خارجی هستند، زیرا چندین قومیت زیر چتر دولت زندگی می‌کنند و برخی در شرایط نامساعدی قرار دارند. این زنان جوان که از زمینه‌های فقر میان به دنبال فرصت‌های آنلاین برای یافتن شوهران از خارج هستند تا زندگی بهتری داشته باشند. نابرابری جنسیتی نیز یک مشکل بزرگه و اونها امیدوارن که شوهران خارجی با احترام و ارزشمندی با اونها رفتار کنند. آیا شما به مالزی سفر کردین؟ توی نظرات بهمون بگین. شماره 7 مصر. عروسان مصری در صحنه دوستیابی بین‌المللی بسیار محبوب هستند و افرادی که به فرهنگ مسلمانان و زیبایی عربی علاقه‌مندند به مصر روی می‌آورند. زنان مصری با ویژگی‌های ظاهری خیره کننده از جمله موهای تیره و چشمان زیبا به دنبال شوهر هستند و معمولاً نیازی به آرایش هم ندارند. اونها وفادار، مهربان و پرشور هستند و به عنوان خانه‌دارهای فوق‌العاده شناخته میشن. با وجود شخصیت آرومشون اونها توی مهمونی‌ها عالی‌اند و مردان خارجی اونها رو آسون برای صحبت و غیر قضاوتی می‌یابند. زنان مصری به دلیل جامعه پدرسالار و نادیده گرفته شدن به دنبال ازدواج با مردان غربی هستند که بهشون احترام میذارن. بسیاری از اونها مجبور به ازدواج بدون رضایت خودشون هستن و خانواده هاشون به دنبال بهبود شرایط زندگیشون از طریق ازدواج دخترشون هستن. مردان ثروتمند و مسن‌تر از خلیج عربی به مصر میان تا عروسان جوان بگیرن و معمولاً پس از چند ماه اونا رو طلاق میدن. زنان جوان مصری به دنبال شوهرانی غرب هستن تا بتونن اونها رو دوست داشته باشن و درکشون کنن، چون میدونن که مردان غربی توجه بیشتری دارن و محترمتر هستن. این جستجو برای شوهران بالقوه از خارج تنها منبع امید اونهاست. شماره 8 لتونی. لتونی کشوری است که جمعیت زنان اون به مراتب بیشتر از مردان هست. به علاوه کیفیت زندگی در مقایسه با کشورهای پیشرفته هم بسیار پایینه. توی این کشور حقوق زنان تقریباً وجود نداره و توی کشورهای بالتیک موارد زیادی از خشونت خانگی و سوء استفاده وجود داره. زنان لتونی ترجیح میدن با شوهرانی که به اونها ارزش میدن به خارج برن تا اینکه توی همچین شرایطی زندگی کنن. زنان در این کشور به خاطر زیبایی طبیعی خودشون شناخته میشن. بیشتر اونها به خوبی از بدن و پوست خودشون مراقبت میکنن و به خوبی لباس میپوشن. اونها همچنین معمولاً یا بلوند هستن یا موهای قهوه‌ای با قفل‌های بلند و زیبا دارن.
زنان در لتونی از بلندترین زنان در جهان هستند. بنابراین اونها برای افرادی که به دنبال شریک‌هایی با قد سوپر مدل هستند ایدئالن. با وجود کیفیت پایین زندگی، لتونی دارای سطح بالای تحصیلاته. بنابراین زنان در اینجا باهوش، بازاندیش و پیشرفتن. با این حال اونها به خانواده‌های خودشون وفادارن و حاضرن برای اطمینان از اینکه شریکشون احساس ارزشمندی و عشق کنه از خود گذشتگی کنن. شماره 5. هند یکی از متنوع‌ترین مکان‌ها از نظر فرهنگی و قومی توی جهانه و زنان هندی به طور قابل توجهی مایل به ازدواج با شوهران خارجی هستند. برآوردها نشون میده که حدود 2/3 از زنان توی هند با مردان خارجی ازدواج میکنن و اونها به شوهرای خودشون وفادارن. نرخ طلاق توی هند نادره و تقریباً 60% از همسران مدرن هندی توی ازدواج اول خودشون باقی موندن. زنان هندی معمولاً در اواسط 20 سالگی به عنوان بسیار پیر در نظر گرفته میشن و این باعث میشه که پیدا کردن شوهر خوب برای اونها توی کشور خودشون دشوار باشه. با وجود تحصیلات عالی و تسلط به زبان انگلیسی، نرخ اشتغال زنان در مناطق شهری کمتر از 10%. تبعیض علیه زنان و فرصت‌های شغلی بهتر توی کشورهای دیگه از دلایل اصلی ازدواج زنان هندی با شوهران خارجیه. همچنین بسیاری از زنان بدون رضایت خود به ازدواج فروخته میشن و هزینه‌های ازدواج هم بسته به منطقه‌شون متفاوته. ازدواج‌های بین فرهنگی توی خانواده‌های هندی پذیرفته میشه و عروس‌های آنلاین در حال افزایش محبوبیت هستند. زنان هندی معمولاً دارای زیبایی خیره کننده‌ای هستند و میتونن با حرکات رقص و لباس‌های سنتی جذاب خودشون توجه‌ها رو جلب کنن. شماره 4. آفریقای جنوبی. خرید عروس یک سنت قدیمی و با تاریخچه طولانی توی آفریقای جنوبیه که به طور محلی لوبالا نامیده میشه. توی این سنت مردی که میخواد با زنی ازدواج کنه باید به خانواده اون پرداخت کنه. به طور سنتی دامها به عنوان پرداخت استفاده میشدن. اما با مدرنیزاسیون مردان اکنون به صورت نقدی برای خرید همسران خودشون پرداخت میکنن. قیمت عروس به عوامل مختلفی مثل سنش، قدش و زیباییش بستگی داره و خانواده‌های عروس معمولاً حدود $7,000 به عنوان لوبالا درخواست میکنن. بیشتر زنان جوان توی آفریقای جنوبی تا سن 22 سالگی توسط پدرانشون ازدواج میکنن و این باعث میشه که بسیاری از زنان در اواسط تا اواخر 20 سالگی بدون شریک بمونن. فرصت‌های شغلی برای زنان توی آفریقای جنوبی بسیار محدوده و بسیاری از اونها ترجیح میدن با شوهرانی که میتونن زندگی ثابتی براشون فراهم کنن به خارج برن. زنان سیاه‌پوست و سفیدپوست آفریقای جنوبی هر دو مایل به خروج از کشور هستند. زنان آفریقای جنوبی با چالش‌های زندگی آشنا هستند و به غلبه بر موانع عادت کردند. اونها روحیه ماجراجویی و توانایی سازگاری با شرایط مختلف رو دارند. این زنان سخاوتمند و خوش‌آمدگو هستند و در حفظ روابط با خانواده‌هاشون عالی عمل می‌کنند. اونها بیشتر از اونچه که فکر می‌کنین مایل به پذیرش نقش سنتی همسر هستند، به شرطی که شوهرانشون بهشون ارزش بدن. شماره 3. افغانستان. افغانستان به عنوان یک کشور اسلامی سنتی پیشنهادات ازدواج و انتخاب همسر معمولاً توسط خانواده‌های مرد و زن انجام میشه. در حالی که مرد ممکنه توی این فرایند نظری داشته باشه، زن معمولاً فقط به او گفته میشه که قراره ازدواج کنه. پدر یا برادر بزرگتر عروس افغان مسئولیت اتخاذ بیشتر تصمیمات رو بر عهده داره. مذاکرات ازدواج یک فرایند طولانیه و شامل تعیین قیمت عروس، محل برگزاری مراسم، پذیرایی و جزئیات دیگه است. قیمت عروس موضوع اصلی بحث توی بیشتر مذاکرات ازدواجه و بر اساس سن، زیبایی، تحصیلات و مهارت‌های زن و همچنین شهرت خانواده‌اش تعیین میشه. به طور متوسط قیمت عروس توی افغانستان
حدود $10,000، اما ممکنه توی مناطق روستایی کمی کمتر باشه. زنان هیچ مبلغی از قیمت عروس دریافت نمی‌کنن و خانواده از این پول برای خودش استفاده می‌کنه. این تنها یکی از مثال‌های نقض حقوق زنان توی افغانستانه. مواردی از خشونت خانگی هم وجود داره و اشتغال برای زنان تقریباً توی این کشور ناشناخته است. به علاوه این کشور دهه‌ها جنگ و تروریسم رو تجربه کرده که شرایط زندگی رو به ویژه برای زنان بسیار نامناسب کرده. زنان افغان توی ایفای نقش خودشون به عنوان خونه‌دار بسیار خوب عمل میکنن و میتونن عاشقانه باشن. اگرچه زنان توی افغانستان ممکنه خجالتی و محافظه‌کار به نظر برسن، اما هنوز هم آرزو دارن همسری پیدا کنن که اونها رو از کشور جنگ زده دور کنه. شماره 2، ویتنام. ویتنام ممکنه اولین کشوری نباشه که به ذهن برسه برای پیدا کردن عروس آسیایی، اما میان مردان غربی بسیار محبوبه. در سال 2019 تقریباً 1800 زن ویتنامی با ویزای نامزدی وارد ایالات متحده شدند. هزینه‌های ملاقات‌های غیر حضوری در ویتنام بین 800 تا $2000 متغیره. دلایل زیادی وجود داره که مردان تمایل بالایی به ازدواج با زنان ویتنامی دارن. این زنان مسئولیت پذیر هستن و میتونن از خانواده حمایت کنن. اونها توی درک مسائل و درگیری‌ها انعطاف پذیرن و به خاطر شوهران خود سازش میکنن. زنان ویتنامی معمولاً مردانی رو که 5 تا 10 سال بزرگتر از خودشون هستن ترجیح میدن، زیرا مردان بالغ به عنوان افرادی با ثبات مالی و عاطفی بیشتر دیده میشن. مفهوم خانواده برای زنان ویتنامی بسیار مهمه و بیشتر اونها میخوان که فرزند داشته باشن. این زنان از نظر زیبایی کمبودی ندارن و به ظاهر خودشون اهمیت میدن. اونها پوستی برفی، بدنهای باریک و متناسب و موهای تیره و درخشان دارن و به بهداشت شخصی خودشون توجه زیادی میکنن. زنان ویتنامی به یادگیری درباره فرهنگ غربی علاقه‌مندند و ازدواج با مردان خارجی رو راهی برای تجربه این فرهنگ میدونن. اونها بسیار وفادار و دارای ارزش‌های فرهنگی قوی هستند. همچنین نرخ سواد زنان در ویتنام 98.87% و اونها میتونن شرکای باهوشی باشن که توی موضوعات مختلف گفتگو کنن. شماره 1، کره جنوبی. کره جنوبی با مشکل کاهش نرخ زاد و ولد مواجهه و زنان از ازدواج یا داشتن فرزند با مردان کشور خود امتناع می‌کنند. مردان به خرید عروس از کشورهایی مثل ویتنام یا چین روی آوردن، اما برخی از مردان ساکن در مناطق روستایی نمیتونن هزینه عروس‌های خارجی رو پرداخت کنن. بنابراین دولت مجبور به تأمین مالی ازدواج‌های اونها شده. دلایل زیادی برای این تعارض بین مردان و زنان در کره جنوبی وجود داره. رسانه‌ها معمولاً مردان کره‌ای رو جذاب‌تر از اونچه که هستن نشون میدن و این باعث احساس ناامنی در مردان میشه. همچنین جرایم جنسی دیجیتال یکی از بزرگترین عوامل در جنگ جنسیتی توی کشوره که توی سالهای اخیر هم افزایش یافته. با وجود ناامیدی زنان از ازدواج با مردان کره‌ای، اونها هنوز از ازدواج به طور کلی ناامید نشدن و به ازدواج با مردان خارجی تمایل بیشتری پیدا کردند. والدین نیز به این موضوع فکر می‌کنند که بهتر دخترانشون با مردان خارجی ازدواج کنند. محبوبیت وبسایت‌های دوستیابی بین‌المللی در حال افزایشه و زنان برای جستجوی شوهرانی که به اونها احترام بذارن در این خدمات ثبت نام میکنن. زنان کره‌ای از نظر زیبایی چیزی کمتر از عروسک‌های واقعی نیستن و به ظاهر خود بسیار حساس هستند. اونها همچنین تحصیلات بالایی دارن و میتونن شرکای ایدئالی برای افرادی باشن که به دنبال ترکیبی از جذابیت و سنت هستند. امیدواریم از این ویدیو لذت برده باشین. فراموش نکنین که توی کانال ما عضو بشین و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.